بهترین سن شروع رابطه جنسی موضوعیه که معمولاً دخترها و پسرهای نوجوان پس از رسیدن به بلوغ در مورد اون کنجکاو هستن. سوالهای زیادی توی مغزشون به وجود میاد که رابطه جنسی چیه؟ بهترین سن شروع رابطه جنسی چه زمانیه؟ لذت جنسی چیه و چطور میتونن به این لذت دست پیدا کنن؟ اینها بعضی از سوالاتی هستن که تو ذهن یک نوجوان در حال رشد مدام میچرخه. اگه این سوالات ذهن شما یا فرزند نوجوانتون رو به خودش مشغول کرده، بهتره با یک روانشناس یا دکتر زنان در صورتی که فرزندتون دختره در این باره مشورت کنید. اما قبل از اون میتونید در ادامه با این ویدیو در مورد بهترین سن شروع سکس و روابط جنسی و عوامل مؤثر تو این باره مفصل اطلاعات کسب کنید. چه زمانی بهترین سن شروع رابطه جنسیه؟ طبق تحقیقات انجام شده، رابطه جنسی در سنین پایین یکی از افسوس‌های جوان‌ها به شمار میره. بیش از 1/3 زنها و 1/4 مردهایی که توی سنین پایین 20 سالگی رابطه جنسی تجربه کردن میگن که بعدها دچار پشیمونی شدن، چرا که فکر میکنن سنشون برای این کار مناسب نبوده. بنابراین بهتره قبل از داشتن رابطه جنسی با خودتون فکر بکنید و چند سوال ساده رو از خودتون بپرسید تا کمتر دچار پشیمونی بشید. آیا این کار درسته؟ آیا واقعا دوستش دارم؟ آیا اون هم به همین اندازه من رو دوست داره؟ آیا ممکنه بعداً پشیمون بشم؟ آیا در مورد رابطه جنسی اطلاعات کاملی دارم؟ آیا اگه پشیمون شدم توان نگفتن رو دارم؟ چقدر در مورد بیماری‌های مقاربتی و جلوگیری از این بیماری‌ها اطلاعات دارم؟ اگه پاسخ شما به تمام سوالات بالا مثبته، شما آموزش لازم رو در مورد رابطه جنسی دیدید و آماده رابطه جنسی هستید. اما چند سوال دیگه باقی میمونه که باید به دقت به اونها فکر بکنید و در صورت مثبت بودن پاسختون به سوالات پیش رو کمی بیشتر در مورد رابطه جنسی فکر بکنید. آیا به خاطر حرفا و فشار دوستها یا شریک عاطفی میخوام این کار رو انجام بدم؟ آیا برای اینکه به دوستانم پوز بدم و مورد تایید اونها باشم رابطه جنسی برقرار میکنم؟ آیا انحرافات جنسی و افراد رو به خوبی میشناسم؟ سوالاتی که گفتیم بسیار مهم هستند و شما باید صادقانه به اونها پاسخ بدید. هر گونه عجله کردن درباره برقراری رابطه جنسی توی سن پایین به احتمال زیاد پشیمونی‌های بسیاری برای شما به وجود خواهد آورد. بهتره برای روشن شدن قضیه به این خبر که توی کشور فرانسه مورد بحث‌های زیادی قرار گرفت و باعث شد برخی از قوانین اونها در خصوص سن شروع رابطه جنسی تغییر پیدا کنه توجه کنید. توی فرانسه یک مرد 30 ساله از اتهام تجاوز به یک دختر 11 ساله تبرئه شد، چرا که در دادگاه نتونستن ثابت بکنن که اقدام این مرد با اجبار، تهدید، خشونت یا غافلگیری همراه بوده. یک مورد دیگه، دادگاه یک مرد 28 ساله رو به اذیت جنسی متهم کرد، نه تجاوز جنسی، چون گفته شد که قربانی به زور مجبور به رابطه جنسی نشده بوده. اما در تجدید نظر این حکم مجازات تجاوز جنسی برای اون تعیین شد. با توجه به مطالب گفته شده با خودتون فکر بکنید که آیا واقعاً آماده برقراری رابطه جنسی هستید یا نه. عوامل مؤثر توی سن شروع رابطه جنسی. برای داشتن رابطه جنسی چند عامل مهم باید در نظر گرفته بشه که توی ادامه ویدیو اونها رو با هم بررسی میکنیم. بلوغ یک فرد تعیین میکنه که آیا اون آماده برقراری رابطه جنسی هست یا نه. بعضی از افراد از 18 سالگی یا حتی قبل از اون به بلوغ کامل میرسن و میتونن یک رابطه جنسی خوب داشته باشن. اما بعضی از افراد هم ممکنه بالای 20 سال سن داشته باشن اما هنوز آماده برقراری ارتباط نباشن. همونطوری که اشاره کردیم، دخترها برای معاینه و مشاوره مخصوصاً توی سن بلوغ به دکتر زنان باید مراجعه بکنن. در این مورد لازمه بگیم که در شرایط مشابه بهترین پزشک برای پسران متخصص اورولوژیه. جنسیت.
زنها و مردها در برقراری رابطه جنسی یکسان نیستند. معمولا زنها از نظر ذهنی سریعتر رشد میکنن. بنابراین اونها ممکنه بیشتر از مردهای همسن خودشون بتونن پیامدهای رابطه جنسی رو کنترل بکنن. رشد عاطفی، سلامت روان و عاطفی نوجوانها نقش مهمی در تصمیم گیری های جنسی اونها داره. رابطه جنسی بیشتر احساسیه و یک فرد نابالغ عاطفی ممکنه عواقب بعد از رابطه جنسی رو نتونه تحمل بکنه. بعضی از افراد ممکنه از نظر عاطفی آسیب شدید ببینن و عواقب جبران ناپذیری توی زندگیشون به وجود بیاد. محیط رشد، محیط زندگی یکی از مهمترین عواملیه که تعیین میکنه آیا فرد برای داشتن رابطه جنسی آماده است یا نه. کودکی که در محیطی رشد میکنه که رابطه جنسی یک موضوع بازه، در مقایسه با کسی که خانواده اون طرز فکر خوبی در مورد رابطه جنسی ندارن و یک فضای سرکوبگری در این خصوص دارن، بسیار متفاوته. ارتباط بین سن شروع رابطه جنسی و میزان رضایت از رابطه. با توجه به تحقیقات انجام شده به طور قطع سن و شروع رابطه جنسی تأثیر مستقیم و قابل توجهی بر کیفیت رابطه و عواطف احساسی در آینده میذاره. هرچقدر از نظر عاطفی و ذهنی به بلوغ کامل برسید، همونقدر رابطه جنسی با کیفیت تری رو تجربه خواهید کرد. معمولاً بهترین سن برای تجربه رابطه جنسی 25 ساله. در این سن اکثر افراد به بلوغ جنسی و ذهنی کامل میرسن و میتونن رابطه جنسی خوبی رو تجربه بکنن. درخواست رابطه جنسی همیشه اولین ها با استرس همراه هستن. اولین رابطه جنسی هم از این امر مستثنا نیست و دلشوره‌های فراوانی در وجودتون نقش میبنده. اما بهتره برای داشتن یک رابطه جنسی خوب چند نکته رو در نظر بگیرید. معاشقه، عشق‌بازی قبل از رابطه جنسی شروع میشه. بنابراین از این مرحله به راحتی نگذرید. به خصوص برای خانم‌ها این مرحله لذت بخش‌تره. عشق‌بازی قبل از سکس بهترین راه آمادگی شریک زندگی برای مراحل بعدیه. فضای مناسب، یک فضای عاشقانه برای همسر خودتون بسازید تا احساس راحتی بکنه. در چنین فضایی اون احساس امنیت و با ارزش بودن میکنه. علاوه بر صحبت‌های عاشقانه، جزئیات محیط هم مهمه. به عنوان مثال موسیقی ملایم و عاشقانه، چراغ‌های با نور کم یا شمع و لباس‌های جذاب محیط رو برای یک معاشقه رمانتیک آماده تر میکنه. احساسات خودتون رو بیان کنید. اون رو نوازش کنید، در آغوش بکشید و از جملاتی استفاده کنید تا اون رو خوشحال بکنید. از شریک عاطفیتون تعریف بکنید و بهش بگید که چه چیزی رو بیشتر از همه دوست دارید. رابطه جنسی قبل از ازدواج در ایران. طبق آداب و فرهنگ ایرانیان، داشتن رابطه جنسی قبل از ازدواج کار ناپسندیه و توسط هیچ متخصصی توصیه نمیشه. بهتره با توجه به فرهنگ خانوادگی خودتون درباره این موضوع تصمیم گیری کنید. عاقبت داشتن رابطه جنسی در سنین پایین. رابطه جنسی توی سنین پایین قطعاً پیامدها و آسیب‌های جسمی و روانی زیادی رو به دنبال خواهد داشت. عدم آگاهی خانواده‌ها و نبود آموزش در مدارس باعث میشه بیشتر نوجوان‌ها در زمینه احساسی و جنسی فریب بخورن یا درگیر احساسات خام و اشتباه عاشقانه بشن و توی این شرایط رابطه جنسی برقرار کنن. عواملی همچون مبتلا شدن به بیماری‌های مقاربتی، بارداری‌های ناخواسته و زود هنگام، احساس گناه و ترس از آینده و تنفر از خود از جمله عواقب داشتن رابطه جنسی در سنین پایینه. رابطه جنسی رو با هر کسی تجربه نکنید. تجربه رابطه جنسی در هر کس یکی از دلپذیرترین بخش‌های زندگی اونه. پس تجربه این لذت رو با آدم‌های نادرست برای خودتون خراب نکنید.